ادامه برنامه‌های رادیوی فرهنگ. با افتخار 100 سالگی نویسنده خلقی تاجیکستان ساتیم اولوغزاده. السلام علیکم شنونده های ارجمند. با توجه شما گفتار ادبی از سلسله خوانش بدیعی رمن استاد ساتیم اولوغزاده فردوسی در قرائت عبدالرشید خوجمقولوف. گفتاری 15. ملاقات با وزیر. یک چند سال گذشت. عمری شاعر به 70 رسید. باری وزیری سلطان غزنی ابوالعباس فضل ابن احمد اسفراینی با مهمی به خراسان آمد. او به توس هم گذشت. میخواست بیبی کهنسالش را که در توس زندگی میکرد بیند. به وی والی و سپهسالار خراسان دادر سلطان نصر ابن سبکتیگین که با مقصد شکار به نواحی توس رفتنی بود همراهی نمود. دویشان سری راه در مشهد، روضه، مزاری امام هشتم شیعه ها علی ابن موسی الرضا را زیارت کردند. وزیر از نصر تعجب کرد که در مدت سپهسالاری بسیار ساله خود تا آن روز یک بار هم به زیارت آن مقدسه مسلمانان نرفته و حتی کی بودن موسی الرضا را درست نمیدانسته است. شاید سببی چنین بی التفاتی او نسبت به روضه آن بود که می اندیشید مبادا برادرش سلطان محمود که دشمن شیعه بود زیارت او تربت امام شیعه ها را نپسندد. اسفراینی والی را نخستین بار از تاریخ مشهد نیز آگاه کرد. تا سنه 203 هجری 818 میلادی در جای مشهد دیهی بود با نام سناباد. چون در آن تاریخ امام رضا در آن دیه شهید شده بود، نام دیه به مشهد جای شهید تبدیل یافت. در توس در ضیافتی که ارسلان جاذب حاکم به شرف مهمانان عالی مقام خود ترتیب داد، من جمله از شاهنامه و مؤلف آن سخن رفت. اسفراینی دوست دارنده زبان دری مادریش بود و عربی را خوش نمی کرد. حتی در دوره وزارتش کارگزاری دیوانهای حکومتی را از عربی به فارسی دری گردانده بود. او خواست که با شاعری شهیر خراسان دیدار بکند. فردوسی را در دارالحکومه حاضر کردند. وزیر از تقدیر شاهنامه پرسان شد. چون دانست که شاه اثر نظم دری در تاقچه کارگاه شاعر در انتظار خریدار خوابیده است، و فردوسی رفتن به غزنی و تقدیم شاهنامه به سلطان محمود را توصیه کرد. من جمله از امیر نصر باری دیگر تعجب کرد که تا آن روز باری هم با بزرگترین استاد سخنی دری که در قلمرو امیر زندگی می کند دیدار نکرده و از شاهنامه و تقدیر آن بیخبر بوده است. وزیر اگر می دانست که شاهزاده جوان بیشتر از همه کس میل دیدار کردن با قاضی نیشاپور دارد که کنیزکانی زیبا را خریده و پروریده به وی می برد و عطاها می گیرد، وزیر اگر این را می دانست شاید از دیدار نکردن او با فردوسی تعجب می نمود.
نصر شاید گناه خود را سبک کردن خواسته باشد که توصیه وزیر را گرم و جوشان طرفداری نمود. بله، بروید به غزنی، گفت او به شاعر. اعلی حضرت سلطان شاعر پرورند. شک نیست که شما را با التفاتی ملوکانه سرفراز خواهند کرد. شاعر از پذیرایی شایسته یافتنش در حضور سلطان هنوز در شبهه بود. بنده الان به سفر غزنی حاضر نیستم، گفت او. چرا؟ پرسید اسفراینی. شاعر باعث حاضر نبودنش را گفتن نخواست، سکوت کرد. از خرج راه اندیشه داری؟ باز پرسید اسفراینی و جوابی شاعر را نشنیده گفت ما خرج سفرتان را خواهیم داد. سپس فرمود که فردوسی شاهنامه اش را آورده یگان داستانی آن را برای او بخواند. اسفراینی در کوشک بیبیش منزل کرده بود. اصلا وی از شهر اسفراین واقع در نواحی طوس بود. پدرش از دهقانان صاحب مقام و با نفوذ اسفراین بود. پدر و مادرش در خردسالی او فوتیده او را بیبیش تربیه و کلان کرده بود. شخص کتاب دوست و سیر مطالعه‌ای بود. داستانها و دیگر کتابهای حکمتناک از آن جمله کلیله و دیمنه‌ای به نظم گردانیده رودکی را گشته و برگشته می‌خواند. فردوسی با ابودلف بیگاهی روزی دیگر در کوشک بیبی وزیر به حجره او حاضر شدند. با خواهش او ابودلف به خواندن داستانی بهرام چوبینه شروع کرد. آن شب خوانش تمام نشد. باز دو شبی دیگر را وقف خواندن و شنیدن داستان و مصاحبه درباره آن کردند. اسفراینی شعر شاعر و خوانش راوی را بی نهایت خوش کرده داستان را به غایت جاذبی تأثرانگیز و شاعر را داستان سرایی در عجم یکتا خواند. جایی که بهرام فاتح شاه توران ساوشاه را در جنگ مغلوب گردانیده پسرش و جانشینش پرموده را در قلعه محاصره و به او خطاب می کند که ای نامور شاه توران و چین، زگیتی چرا کردی این درگزین؟ کجا آن جهان جستنی ساوشاه، کجا آن همه گنج و آن دستگاه؟ همه شهر ترکان تو را بس نبود، چو بابی تو اندر جهان کس نبود. نشستی کنون در دیژه چون زنان، پر از خون دل و دست بر سر زنان. اسفراینی تأمل کرد و از فردوسی پرسید این در اصل همین طور بوده است و بهرام در حقیقت چون این سخنها می گوید یا که این از تخیل شماست؟ تخیل هم البته هست. در آن موقع چیها گفتنی چوبینه را کسی نشنیده است، ولی او حق داشت و می توانست به شاهی جهانجوی مغلوب همین گونه طعنه ها بزند. شاهی که به کشوری بیکرانه خود قانی نشده به قصد گرفتن ایران زمین تاراج و یغمای آن آمده پادشاهیش و خودش را در خاک و خون نشان. گفت فردوسی و لبخند کرده افزود هم اگر این طعنه را بهرام نکرده باشد ما می کنیم. مقصدی من فکری بهرام است درباره جنگ و عاقبت آن. او به پرموده می گوید همه ملک توران تو را بس نبود و تو باز در طمع ملک همسایگان شدی و به سرت این همه فلاکت و مصیبت آوردی. از این گفته بهرام برمی آید که جنگ‌های جهانگیری و کشورکشایی را
بی وجه می داند و مذموم می کند. آری حضرت، بنده بهرام را همین گونه می بینم. مردی نه تنها دلاور در جنگ، پرهنر، بلکه صاحب اندیشه و با خیرت هم. گمان می کنم که اصلا این فضیلت به پهلوانانی همچو بهرامی چوبینه میراثی جهان پهلوان رستمی زال بوده است. رستمی جوان مرد، پاک طینت و نیکندیش، بین جنگی داد و جنگی بیداد فرق می دهد. هر کی جنگی داد می کند پیروز می شود و اگر بیداد کرد شکست می یابد. بیدادگر نباید پیروز شود و اگر شود هم آن پیروزی برایش بدفرجام خواهد بود. چنین بوده است اعتقادی رستم و البته حق با اوست. جنگی داد، جنگ برای حفظ کشوری خود، حقوق خود و شرف و ناموس خود است از تجاوز بیگانگان. جنگی بیداد جنگی است به طمع کشوری دیگران یا برای غارت دارایی آنان. جنگ های بیداد کاری شاهانی بی خیرت است. خیرت برادری داد است. هر دو با هم توأمند. جایی که خیرت نیست داد نیست. رستم حتی در جنگی بیداد مغلوب شدنش را از غالب شدن به می داند. چنانچه وی آنگاه که در جنگی افراسیاب با پولادوند نبرد می کرد به پروردگار نیایش می نمود که خداوندا اگر این جنگی من جنگی داد نباشد بگذار به دستی دشمنم کشته شوم. من نیایشی او را چنین نظم کردم که ای برتر از گردشی روزگار، جهاندار و بینا و پروردگار. گر این گردشی جنگی من داد نیست، روانم بدان گیتی آباد نیست. روا دارم ار دستی پولادوند، روانی مرا برکشاید ز بند. ور افراسیاب است بیدادگر، تو مستان ز من دست و زور و هنر. جای دیگر در موردی که شاه ایران هرمز به بهرام غضب و او را مسخره کرده برایش دکدان، پنبه و پوشاکی زنانه می فرستد و می گوید که این پوشاک سزاواری تو آمد و من زی تختی که هستی فرود آرمت، از این پس به کس نیز نشمارمت. زیرا بهرام از غنیمتی جنگ یک جفت موزه گوهرین و یک گوشواره زرین برای خود گرفته بود و هم به اسیری خود پرموده پسری ساوشاه درشتی کرده بود. چون ابودلف این جای داستان را خواند، اسفراینی با اشاره دست او را از خواندن باز داشته به اندیشه رفت و گفت: عجب شاهی بی خردی بوده است هرمز. با سپاهداری فاتح چنین رفتار، سپاهداری که به دشمنی صعب ظفر یافت و پادشاهی هرمز را از خطری واژگونی نجات داد. موزه و گوشواره البته بهانه بوده است. هرمز اصلا می ترسیده است که مبادا بهرام خود قصری شاه شدن بکند. همین طور حضرت تصدیق کرد فردوسی. ولی این ترسی شاه وجهی و دلیلی نداشت. یا داشت؟ هرمز تصرف کردن بهرام موزه و گوشواره شاهانه را دلیل گرفت و بدگمان شد. ایزید گوشسپ دبیر نمامی کرده شاه را از سپاهدارش بدگمان ساخت. درشتی بهرام با پرموده اسیر هم دلیل شد. در چشم بدگمان هر ناچیز هم چیز است. عجب! دشمن را اسیر گرفتن در جنگ با نوازش و مهربانی می شود مگر؟ خندید وزیر. سخنش را ادامه داد. شما گفتید نمام. آری،
نمام ها غفلت نمی کنند، دیمنه ها بیدارند. دیمنه ها در دربارها قدر و منزلت می یابند و آنگاه تا شطربه ها را به قتلگاه نکشانند نمی آسایند. آنها دشمنی ذاتی بی هنرانند. هر یک کاری با هنران را به چشم شاه در لباسی گناه می نمایانند. صداقتشان را در کسوت خیانت جلوه می دهند. هنری را که وسیله خوشبختی و سعادت باشد نزد شاه در صورت نکبت و خباثت ظاهر می سازند. شاهی با خیرت نمام ها را به قرب خود راه نمی دهد. درگاهش را بروی آنها بسته می دارد. ولی تا کنون ما شاهی را نشنیده ایم و ندیده ایم که نمام ها را رانده باشد. برعکس آنها را اغلب مقام و مرتبه می دهند، غیبتشان را شنیده کار می برند. وای بر حالی درباری که در وی غیبت پیش عزیز و شاه غیبت شنو باشد. فردوسی و ابودلف حس کردند که این گفتاری اسفراینی از آنچه از سری خودش گذشته است یا می گذرد سرچشمه می گیرد. مصاحبه در پایان داستانخوانی شب آخرین می گذشت. فردوسی سخن را به بالای سفر غزنی و تقدیم شاهنامه به سلطان آورد. حضرت به غزنی رفتن بنده را برای تقدیم شاهنامه به سلطان لازم دانستند. وقتی بنده گفتم به سفر غزنی حاضر نیستم پرسیدند مگر از خرج راه اندیشه داری؟ و فرمودند که خرج راه داده خواهد شد. این از کرم حضرت و از بنده نوازی شان است که سپاسی بی حد را بر من واجب می گرداند. ولی اندیشه من از چیزی دیگری است. می گویند که اعلی حضرت سلطان شیعه را بد می بینند. بنده که شیعه معتقدی هستم، آیا در بارگاهی همایونی شرفی قبول می یافته باشم و کتابی شاعری شیعه مذهب پسند خاطری مبارک می شده باشد؟ وزیر یک دم سکوت کرد و گفت می شود. من خود در این کار میانچی می شوم. به شاهنامه یک قصیده خوب ضم کنید در مدح سلطان. اگر اندرونی کتاب یک چند مدیح باشد باز بهتر است. سلطان مدح و ستایش را دوست می دارد. اکثرا غیر از قصیده هایی که شعرا درباره خودش گفته اند چیزی دیگر نمی خواند مگر قرآن و کتابی 1000 افسانه. این 1000 افسانه را بر همه کتاب های دیگر ترجیح می دهد و به هر چی در آن نوشته‌اند باور می کند. از این سخنان اسفراینی لحنی استهزا احساس می شد. این و هم نام سلطان محمود را بدون لقب‌های سلطانی او به زبان گرفتنی وزیر شاهد آن بود که وی فرمان فرمای خود را چندان حرمت نمی کند. از وقتی ملاقات با وزیر 1 سال گذشت. در این مدت فردوسی تکمیل و تصحیح اثرش را دوام داد. نهایت نسخه آخرین و مکمل شاهنامه تیار شد. موافق مصلحت اسفراینی در یک چند داستان مدح سیف الدوله و امین المله محمود علاوه کرده شد. مدیحه نخستین با بیت جهان آفرین تا جهان آفرید چونو شهریاری نیامد پدید شروع می شد. چی علاج؟ به شاه مدح و ثنا باید خواند. تمامی صفتهای بزرگان، خردمندان، دانایان، عادلان، زوران و پهلوانان عالم را به وی، تنها به وی باید نسبت داد. از ازل قاعده مدح و مداحی همین است. سلطانی را که شاعر هیچگاه ندیده است باید به ماهی رخشان و خورشیدی تابان مانند کرد. در اندرونی کتاب یک چند مدیحه باشد بهتر است گفت وزیر. خوب وی فردوسی در کتاب جا جا مدح سلطان را خواهد گفت.
به داستان‌های جداگانه نامی او ستایشی او را خواهد افزود. در ستایش‌ها سلطان غزنی، شاهنشاهی ایران و زابلستان و قنوج و کابلستان و روم و هند و توران و کشمیر خطاب یافت. چهرهش به خورشید مانند یا که خودش به ماه و سپاهش به ستارگان تشبیه کرده شدند. او در میدان جنگ چون شیر یا اژدهاست، زیبنده تخت و تاج است. هیچ پادشاهی از فرمان او سرتافتن نمی تواند. دین پناه است، دادگر است. در سخاوت کفش از ابری بارنده برتر است. ماه و کیوان به وی سجده می کنند و غیره و غیره. شاعر به ترددی سفری غزنی افتاد. زوجش و دخترش غمگین شدند. آیا پیری 71 ساله باری این مسافرت را برداشته می توانسته باشد؟ آنها با ترس و بیم فکر می کردند که مبادا او در راه دچار خطری شود و یا بیمار شده از پای افتد، یا که حتی خدا نشان ندهد در غربت بمیرد. هوشنگ جان، مرا چی حدی است که به عزم تو مخالفت کنم؟ تو آیا خوب اندیشه کردی؟ آیا رفتنی تو به غزنی چندان ضرور است که نمی توانی از آن درگذری؟ آخر کدام مردی عاقل در پیران سالی چنین سفری دور اختیار کرده است؟ چی علاج عزیزم؟ رفتنی مرا به غزنی برای تقدیم شاهنامه به سلطان هم وزیر و هم سپهسالار لازم دانستند. توصیه کردند. گفت فردوسی. من رد کردن توصیه ایشان را به خود روا ندیدم، خصوصا سخن اسفراینی را که اصلا امر است و او خود مردی با خیرت و دانایی است و به علاوه نیکخواهی من هم هست گردانده نمی توانستم. باشد که این سفرم برایم سودمند افتد. تو که محمود را بد می دیدی، بی خیرت و بی دادگرش می خواندی، چرا راضی شدی که بروی و پیشش پیرانه سرت را خم بکنی؟ آه فاطمه جان، جهان چنین است. به دشمنت قدرتی مقابلت کردن نداری، ناچار باید با وی مدارا کنی. آخر چی بدیهایی که آن خونخوار و پدری ظالمش به ما نکردند مگر فراموش کردی؟ اکنون امروز اشک بغض و کینه گلوی فاطمه را فشرد. او سخنش را ادامه دادن نتوانست. نه، فردوسی فراموش نکرده است. اگرچه از وقتی آن بدیهایی از حکمداران غزنی به مردم توس رسیده 15 سال گذشته بود. جنگی سبکتگین و محمود با ابو علی سیمجوری در قریبی توس واقع شده بود. توسیان به غزنویان نه فقط مدد نکردند بلکه مقابلت نمودند، زیرا به اسارت آن بیگانگانی ظالمی غدار افتادن نمی خواستند. غزنویان در رفتی جنگ و خصوصاً بعدی غلبهشان توس را غارتیدند و چندین هزار مرد و زنی توسی را به گناهی عصیان و قرمطیگی بیرحمانه کشتند. مقدسه شیعیان تربت امام رضا را خراب و زائران آن را دچار تعقیب نمودند. خانواده فردوسی هم از غارت و یغمای آنها امان نیافته بود. دشمنی جنگ‌های ناحق و شاهانی بیدادگر فردوسی چون اصطلاحگران را امکانی روی راست محکوم کردن نبود، آنها را فقط با تمثیل محکوم کرده می توانست. همان وقت بود که وی از نو به قصه جنگی ضد کاووس شاه در مازندران برگشته
آن دیار را چنین تصویر کرد. وقتی که لشکرکشی شاه با لشکری غارتگرش به مازندران رسید، یکی چون بهشتی بر این شهر دید، پر از خرمی بر درش بحر دید. به هر برزنی بر فزون از هزار، پرستار با طوق و با گوشوار. پرستند از این بیشتر با کلاه، به چهره به کرداری تابنده ماه. به هر جای گنجی پراگنده زر، به یک جای دیناری سرخ و گوهر. بی اندازه گردن درش چار پای، بهشتیست گفتی همیدون به جای. بتانی بهشتند گویی درست، به گلنارشان روی ریزوان بشوست. کاووس به همین گونه دیاری آباد، با آن گونه مردمانی زیبای و پاکدل و بی آزار، به ناحق هجوم و آن را غارت می کند، آتش می زند. خوانندگان قصه هنوز در همین وقت به آسانی پی برده بودند که مقصد شاعر از شهری چون بهشتی بر این توس است و کاووس شاه و سرلشکرانش سبکتیگین و محمود. شاعر و حکیمی بزرگ همین طور در چندین موردی دیگر هم جنگ‌های ناحق و غارتگرانه را اگرچه از هموطنان خودش به عمل آمده باشند هم محکوم کرده است. وی تخت و تاز محمود را به هندوستان نیز ناحق دانست. تخت و تاز سلطان به آن کشور در زمان آغاز یافت که فردوسی باری دوم به تصحیح و تکمیل شاهنامه مشغول بود. این نوبت وی برغم محمود و شاعرانی دربارش که آن تخت و تاز غارتگرانه را ستوده درباره هندوستان و اهالی آن با قباحت سخن می‌راندند، فردوسی از آن کشور با حسن توجه و با سخنانی محبت آمیز یاد کرد. همچون دیاری آباد با مردمانی صلح دوستی بی آزار که به ایران هیچ بدی نکرده و زیانی نرساندند. سلطان روی جنگ‌های غارتگرانش را با نقابی مذهب پوشانده، بت پرستی هندوان و ضرورتی به اسلام در آوردن آنها را بهانه می کرد. در جواب این فردوسی به انتخابی هر دینی که خواهد اختیار داشتن خلقها را پیش کشید. در تحریر نوی کتابی وی این مصرع‌ها پیدا شدند: جهاندار بی دین جهان را ندید، مگر هر کسی دینی دیگر گزید. یکی بت پرست و یکی پاک دین، یکی گفت نفرین به از آفرین. ز گفتار ویران نگردد جهان، بگو آنچه رأیت بود در نهان. درباره دین غیر هرچی خواهی گفتن گیر، از گفتار عالم ویران نمی شود. اما جنگ نکن که ویرانی جهان از جنگ